अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। मुअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, दबाबती माह रजब از تمام اول بسیار زیاد است دل خو برای شما مبارکباد پیش منم و از پروردگار عالم دعا گوستم که ایتر هزارها ساله را قدی خوشی و صحت و سلامتی و قدی ایمان که صد نصیب شما کنه. از فضیلتای از این ماه بابرکت خو هیچ کدام از ما بخبر نیستی الحمدلله، لیکن کلان خوشبختی امی است که پروردگار عالم باز ایتر یک بابرکت مارا مور نصیب کدک. تا دمنه از این ماه مبارک از تمام اول خمو بیتنی که او حقیقی پدری از مو که است مولای کائنات مولای امام علی علیه السلام را جشن ولادت شرا مناو کنی، عید مناو کنی و د صدقه امزو که است مو پدرای خود خورم که است برایشی روز پدر مناو منی و دازی روز بسیار خوشایند است که دازی روزا مو تمام مو که است کسایی که پدرایش زنده است پدرای خورا تحفه تعایف میدیا یک روز را مخصوص د نام یا نامونه خوب قدری توان خو که است رنگ برنگی غذاها جور منه و رنگ برنگی دنیاوی د حساب دنیاوی اونا را تحفه تعایف میدیا و یک رنگ اونا را محسوس کرا منه که اولاتایش اونا را واقعی خوش درکی که بسیار خوب طریقه کار است که از منه گذشته چند ساله است که زیاد شده و من از این مهنت چند علما هم شامل است. پروردگار عالم زحمتای زونارم قبول کنه و این بسیار هی هر قدر که تعریف از کار خوب را کرده بوری و امو قدر کم است. بس امیر همیشه خواهش منم که تمام مبایدی را جاری بیلی و هر قدر میتنی در ذکر که است مزید رنگ و رونق بیری که نو نسل مو هم امی کلچر را گرفته پیش بورن. د صدقه امزی امسالنا 13 رجب ما میخوایم یک گبی دل خورقه د شما شیر کنم و یقینا شما از ما گده ما خبر دارم، از ما گده زیاد خبر دارین، از ما گده زیاد علم دارین، از ما گده زیاد دنیا دیده هستین و ما بالکل قبول منم که منه گو سوشل پیتالوجی پی اچ دی نیم، نه منه گو علم کلام پی اچ دی کدام و نه ما گو پروفیسر و غیره هستم، لیکن این گواه تمام باعث نموشه که ما درد دل نداشته باشم و درد قوم خورم محسوس نتنم و از این چیز چیم خود پوٹ کنم که قوم از ما چی کدام طرف رایی است، دوستای از ما، رفیقای از ما، معاشره از ما کدام طرف رایی است. دیگه ما میخواهیم که در صدقه از این 13 رجب امی پوینت را قدر شما شیر کنم و اگر می خوش شما مادک شما یقینا ای طرف توجه کنین. سامعین محترم، زمانی که حضرت ابراهیم علیه السلام را میخواستن منه آتش نمرود بندازه دو دوران یک دنه چوخوک د منه قوشوی خو کست د زبان ازمو آو گرفته میور دبلیزو آتش که بیخی کتا آتش بود دبلیزو مندختک. بعضی ازو پرسان گد که او دیونه قدزی قصا وستو آتش نمرود گل مشه. دیگه چوغک دا اونجا گفته که ما خبر دارم که قدزی قصاوی آتش گل نموشه، لیکن ما میخوایم که امین نام از ما دمنه ازو آتش گل کدنیا ولا باشه، نه منه ازونا که آتش داخ ده و نه منه ازونا که خاموش تماشایی وری کست درو توخ ده مورا درو. دیگه مو هم باید منه معاشره خمی تر باشی، هر قدر که میتنی د بهترین انداز، نه قدی تشدد و غیره، نه قدی هیت سپیچ، نه قدی بدگویی، قدی قار، قد زینه، قد خوب انداز ده خوب طریقه ده امن و امان طریقه مو باید هر قدر که میتنی امو غلطیاگ منه معاشره از موستا اونا را منشن کنی، اونا را ازی تمام گزارش عاجزانه کنی که ای کارا را نکنه و نام یزموم بزمنه از اونا باید که اونایی که میخواه معاشره از مو روز درست طرف خوبی ها باید. خود ویدیو را نمیخوایم که زیاد دراز شونه، دیگه طرف توپیک خمایم. مو همیشه در روزای مادر و روزای پدر گست همیشه مادرای خوره بسیار خوب حد توان گفت میدی، کالا میدی، اونا را خوب محسوس کراومنی،
خو بعضم اینا تمام مادی چیزا هست، یعنی او تر چندانی خاص خوشی از این چیزا یک لحظه وری است دیگه. چرا مو باید می مادر پدرای خور او تر خوشی آره ندی که او یک حقیقی خوشی است که هم قد از او دنیایش رست میشه و هم قد از او باعث میشه که آخرت شیم که قد از او توفر رست میشه. چرا مو امو توفره ای والدین خود ندی و ای پوینت از من مخصوص بلده امزو دوستا هستا که اونایی که سینگل پیرنٹس داره. یعنی بعضی دوستا که است مادرایش فوت شده پدرایش که است تنها است و بعضی دوستا پدرایش فوت شده مادرایش تنها است دیگه. ما امروز نه پوینت از ما مخصوص بلده سینگل پیرنٹس است. قبل از اینکه ما پوینت خو بگم ما میخوایم که خود خورا و این ویدیو خورا سیکور کنم و یک چیز دیگر شما رو بگم که معاشره از ما کمیونیتی از ما بسیار ریزه است دیگه. ما هر گبره که دمنه سوشل میدیا یا از استیتس پوست منی یا ویدیو جورگدا پوست منی یا د اگو جایش اشتا بندار منی کمیونیتی از ما قزریزه است که او بنداری از ما و گبی از ما و قصه از ما یک نه یک جای قد یک نفر سر مخره داره دیگه. اگر این ویدیو از ما قد استوری اگو دوستا رفیقا یا رشته دارا یا کمیونیتی والا سر بخوره دیگه اونا هرگز این خیال نگنه که حسن زاکر دیگه کار نداره دیگه تمام روز ششته گبای خانه از مره داره و دمنه سوشل میدیا داره و دیسکس که داره است. این طرح هرگز سوچ نکن و نه دازی غلط فهمی باشین و نه دازی خوش فهمی باشین که حسن زاکر درباره شما داره و گب میزنه. نه ای اصل می کمیونیتیز موریز است دیگه. من ازی قصوری اچ کدام مونی است و نه ای از او کار مرا گو فایده است بلکه توتالی مقصدی از این ویدیو از ما امی است که ما امی امروز نه پوینت خورده شما برسن. معزز ویورز ما شما سوال منم که اکثر دمنه معاشره از ما وقتی که اگو کس پدرش فوت منه مادر یزو حتی د عمرای 35 سالگی است دیگه از باری یک چند منحوس آدما از باری یک چند دانیلا آدما اونو مادر دیگه سیکن میریج نمیتنه دومنه عرصی نمیتنه چرا که معاشره بسیار غلیظ گوابل دیزو استعمال منه دیگه. امین زیادتی نیه. چرا مو کس هر چیزی که شریعت مو گفته 14 معصومین که د علم خو از اونا بال د دنیا کس نبوده چیزایی که اونا مور گفته چرا مو اونا را فولو نمونی بجای ازی که کتترین مسئله از موی است که مردم چیز بوگه. ما د منی معاشره از مو خدا شاید زیاد و تر جایا دیدم که اگو کس پدرش د عمری پدرش که فوت منه مطلب مادرش 40 سالگی خو از برای خدا عینی زندگی است. د 40 سالگی بیله یک زن اولاتایش تازه کلان موشه که بله پای خستاد موشه و زن تازه آسوده موشه لیکن رضای خداوند است که شوی از او اگر فوت مونه از دنیا رخصت موشه خو ای باید دویم نهارسی کنه که بقایه عمر خوره ریلکس تیر بیتنه و امو ایمان خوره کامل که است تیر بیتنه بجای ازی که صرف برای یک چند گبای مردم بلکه او گبا نیه خالی خدا شاهده که مردم سوشل کنیکشن قضیتر آدما کٹ مونه ام دورفتوی کٹ مونه او خانوم را بیخی بدنام مونه که ای ده پسپیری خو خراب شد ای ده پسپیری خو شرم نخورد و ایم نهارسی کد. از برای خدا یار ای بسیار زیاده روی است ده نظر از ما زیاده روی است. ما میخوایم که دمنه د طریقه ازی ویدیو و د صدقه سری روزی ازی 13 رجب که روزی پدر است امیر شما پرسان گنم که آیا امیر واجه از ما درست است؟ ویورز محترم دمنه هندو مذهب که است یک رواج بوده که وقتی که شوی اگو خاتو مرده بزمو زن شره قنجغیش یا میتر زنده در میده بوده قدم زو منه هندوها رواج است که امو جنازه خورا در میدین. بس دو زمان البته ای زمانم شایدم دگو علاقه هندوستان موشه یا نموشه دگو پسمانده علاقه لیکن بخیالیم که نموشه یک زمان موشو دگی تر شما منه اینترنت هم پیدا میتنین که وقتی که او زن رقدی ازو جنازه ازو شویش چیتای ازو که یک جای در میدد
دیگه واقعی بسیار تکلیف ده منظر بوده باشه. لیکن خو یک زنده آدم را که یک دفعه در بدی تکلیف از او چی قصص است. در نظر از ما از تکلیف از او گده زیاد ای تکلیف زیاد است که یک زن در عمر 35 سالگی یا 40 سالگی که است سینگل شونه و از او بعد تا 70 سال زندگی کنه، لیکن از بار یک چند منحوس آدمای دانیلا آدما بسیار معذرت میخوایم دیگه، دل من درد من درو از این خاطر کم درد دل منم درو خودشم. از بار یک چند آدما او خاتو بیچاره 40 سال دیگه خوره امیتر تنا تیر مونه باز مصیبت دیگر توخ کو او نانای کتا چیز مونه شویره اون قد نوسگوی خو تیم خو پاس مونه دیگه. از برای خدا یار شما قد سامانی مثال میدم قد سامانی کرکٹ هاکی بازی میتنین؟ نمیتنین. نه خدا هر چیز را برای هر چیز جور گده دیگه. ای خوب چیز است که مثال کے طور پر خدی یک چیز کی تبال آماده نی انسان قد دیگه چیز که است ساعت خود تیر کنه. مثال میدم دگو جای میمانی است و مردم در انتظاری نان است بسیار گشنه است، لیکن همون نفر که ذمه داریش بوده نان را جورگدو او ماه مگیار ببخشین نان کم دیر است شما یک گیم لودو بازی کن تا نان تیار شنه. اونا هم گو بالکل چی خوب آیدیا. اونا یک گیم لودو بازی نه 15-20 منت یا نیم گنٹه تیر موشه دیگه. عالی اونا امو اکسپیکٹیشن از اونا بلده نان دیگم زیاد شده ای تیم نیم گنٹه بعد ठीक है. لیکن امو نفر که ذمه داریش بوده دیگ را جورگدو او ماه مگیار ببخشین تبالم نشده دیگه شما گیم دیگم بازی کن و بازی کدنی اولا دیگه د دل خو مگیار این نفر رفته بیچاره سودا آورده بزور کٹ کده پوست کده پخته کده چلو از باری امزی زحمت ازی امی گستاخی ازیر جسارت ازیر معاف منی امی دویم نه دفعه مو لودو بازی منی و دویم نه دفعه مو نه لودو بازی منی. لیکن اگه سیم نه دفعه می نفر گفت نگی دیگه توال جور نشده شما یک گیم دیگه بازی کن بس دیگه ویش شما خودشم خبرند که از بعد چی کار موشه. یعنی گفتو از مایی تا یک حد رسایه که بیچاره نانای کتا یا بابای کتا خدی اولاتا ایک ساعت خود تیر کنه، لیکن او تا یک وقت که مثال بچه شی کم پیسه اسره داره اونو پیسه که ملاو شد بخیر شایدی توجه کنه عرصی از مر کنه یا اگر اگو خیر عرصی نوسیمه دمیز روزا میچله او مگه خیر میشونه شاید از بعدی نه از طرف از ما توجه کنه دیگه. یک زمان ماه که او بیچاره حوصله‌اش سر موره دیگه. شما خودشم میتونین امین نفرا که زن و شوی هستین شما خودشم میتونین که از اگر زن هستین از شوی خو دور بشین قد اولادای خو ساعت خو تیر کن خانداری نکن قد شوی خو مثال کے طور پر میتونین. امکان نداره ای چیز همونطور که یا شما شویشم میتونه که قد ارغید که مطلب زن خور لازم داشت یک لحظه بچه ریزه خور قچی ساعت خود تیر گنه بس او موشه کار نموشه. هر چیز را خدا برای هر چیز جور گده دیگه. کم ذره ویدیو فنی گنم شما نوٹ کده باشین که بیچاره گو آجای گو کی تنا است یا باکولا کی تنا است چرا فالتو فالتو بد خویلا منه نوسا گور فالتو فالتو تب منه یا بعضی وقتا اضافی نوسا گوره که است لاڈ و پیار می دید ازی امید که شاید امی نوسا گوی خور بگم که یا ولی تو بابه خور بگی دیگه طرف از ما هم کم توجه کنه دیگه. باز بیچاره گفته نمیتنه و همو گبه که از 10 سال از 15-20 سال ده دلشی است و نه خودشی از ترس شما گفته میتنه و نه شما دغم از او هستین دیگه. او زندگی از اون متر بیچاره دیپریست قد دیپریشن و پریشانی و یک لا معلوم مدت که است و پریشانی از او که است چلی داره ای است. و معزز ویورز ما میخوایم این ویدیوی خور قد یک حدیث مبارک رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دیگم گپ خور برشم استرونگ کنم که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در باره چی فرموده بودن. ما از علما شنیدم که یک زمان یک نفر بوده ده که مادری از او پدرش فوت کرده بوده و او مادر خور اقدر خدمت چی مکده که از حد زیاد و او مادر خور پشت کرده کرده ده حج مبره
طواف خانه کعبه را کرواومونه مادر خوره و از او بعد پشت کده مادر خوره د زیارت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مایره. وقت که نا زیارت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رمونه رسول اکرم پرسان مونن که اولی نفر که است بسیار چون که کم زحمت کده بوده دیگه توقعش کم بال رفته بوده از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسان مونه که یا رسول الله ما این مادر خوره بسیار زیاد خدمت چی کدوم اینی کارارم تمام خدمتار که کده د محضر رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیش مونه و موگه آیا یالی امکان داره که امو ما حقوق زیره ادا کده باشم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پرسان مونه که استما هول از پرسان مونه که شوهر ازی کجایا و این نفر موگه شوهر نداره. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم موگه چرا شوهر موگه شوهر ازی فوت شده موگه خود چر دیگه شوهر نگدین بلده ازی موگه امو زمان که شوهر چی فوت شده ده می چندانی را ما گشته نمیتنیست دیگه ای چی مونه شوهر را. رسول اکرم موگه نه ای بازم شوهر لازم داره. او موگه دندو ددان ازی نیه ای چی مونه شوهر را. موگه نه باوجود ازی که دندانم ددانش نباشه شوهر لازم داره. موگه چی مایشم سعی نمینگرنه موگه خیره که چی مایشم سعی نمینگرنه باز همی شوهر لازم داره. دیگه دزی دوران امو مادر یزو نفر بیچاره دبله دستی بچه خوینی تر میزنه موگه چوب کو قدی رسول خدا بیس نکو تو زیاد مفهمی یا پیغمبر خدا. یعنی او خاتو بیچاره د دلشی بوده امو گپ فهمیدی لیکن از ترسی معاشره و او امو بچه خوره اید ندیده بوده که برای از او گپ را برداشت کدو تیار است دیگه از او خاطر و امو گپ خور نگفته بوده. دیگه آیا مو چرا میتر نمونی چرا مو هر مسائل خوره از حدیث و از روایات چرا مو سهاره نمیگیری. خود چلو مو اگر بعضی های مو خوش نداره حدیث و روایات زندگی خود طبق حدیث و روایات کنی در این جگه ما یک قول امام حسین علیه السلام را مگم که امام حسین علیه السلام فرموده که اگر شما نمیتنین یک مضبوط دیندار شونین یا خوب دیندار شونین یک خوب دنیادار شونین حدی اقل خو حدی اقل بیامو اگر خوب دیندار نموشی خو خوب دنیادار شونی بیامو تو خنی امزو مردما که مو بسیار زود کلچری فالتو یزو اوتو فضول کلچرای زونار مو بسیار زود بقد ایمان میری بلیزو چرا مو امزونا امی خوب چیزا ادی اقل امزونا یاد نمیگری. چرا مو ساینس کی قدر ترقی کده ساینس امی ماهر نفسیات ده عباره چی موگه چرا مو نار گوش نمونی چرا مو اکسپرت کی ده عباره هر چیز گفته چرا مو امور گوش نمونی چرا مو ای قدر ده از پس ازیگه بسته کی ای خاک مردم چیز بگه مو منی خانه از مو گرنگه کلچر است که سو بیگا تا که از خواو بال مشا مولنه گب اولاتار این میر موگه او بالشنم جولار جمع کن کناله گو کس باید چیز خاک دستر خوبات کنم. دیگه ای مردم سه تا یک حد هلدی کپیتیشن باشه باید من انسانه لیکن ایتر نه که بیخی دیگه از شما بگیرین زندگی یعنی ما پیشتر مثال دادم که هندوها یک دفعه در میداد مو پورا زندگی که است مادر خور در بیدی یا پدر متنابم نور در بیدی از بارزی که مردم چیز بگه و بعضی ها متاسفانه اینقدر غلیظ سوچ داره که اگو کس اگرم جرأت کده عقل داره علم داره مادر شی که مثال سنگل مشه که آرسی زور کرامونه بعضی های کرتا مگه که خورنان داده نتنیست آرسی شرکت از برای پروردگار یار چی گھٹیا سوچ داشته بوده میتر آدم ها که میگه بار زده بوده. یک مادری که مثال ده 50 سالگی اگر او دویمنه آرسی زورمونه 45-50 سالگی خو شو یزو خو بچه نوکریدار خو نیه نه دیگه اگر او خاتو 45-50 ساله خودمن شو یزو 60-65-70 یک ریتایر آدم دیگه خو از ریتایر آدم کی است ای توقع میتونه که مو نان داده نمیتونیم ای که خور بیا امیر تو ببر نان بدی. مو باید شعور از مو ای قدر بال باشه که مو باید اینی تر سوچ کنی که مو اگر بلده مادر خو یک رشته خواستو بوری یک مثال ده مطابق میچی مادر خو یک امو قسم حسین آدم را رشتهش بخواهی مو باید ای سوچ کده نری که
بیا دیگه ما قدمزی یکی بیچاره من عرسی کو دیگه خرچه مرچه تور ما امیدم دیگه ما بلدیتو بندوبستم. نه بچهش हो सकता है वो از تو قدر دا برابر داشته باشه. فهمیدی؟ हो सकता है از تو وریا او ده او ریتایر خدا ده کدام محکمه او ریتایر بوده که از تو وریا را داها نفر ده تای دیست زو که است بوردی زور پالیش مگده کافی جور مگده میورده بلده زو دیگه مو شعور از مو اینی تر بال باشه باید که مو کس را ایتر خیال نکنی که او محتاجی از ای چار قرانی از مو است. हो सकता है که او روی در روی ولا از مو گده دا قدم پیش باشه. دیگه امید مونم که از این امسال نه 13 رجب روز پدر مو امونایی که پدرایش سینگل است اونا را حقیقی خوشی بدین برای پدرای خو که است دویمنه والدین دویمنه عرسیش کنین یعنی والدین خو را دویمنه عرسیش کنین. اگر اونا اولنا عرسیش مثال همسفرش از دنیا رفته پروردگار تمام گذشتگان را غریق رحمت خو کنه و تمامی که است زنده است اونا را صحت و سلامتی بده انشالله و کسایی که پدر مادرایش زنده است و اونا قد پدر زنده پدر مادرای خو روزی مادر و روزی پدر منا خدا شاهده که شما خوش نصیب استین و امی بلده شما موقع است که تا وقتی که اینا زنده است اینا را حقیقی خوشی بدین. حقیقی خوشی ای ترم شده میتونه که هر کار که اگر پدر و مادر اردویش زنده است خو شما امروز خود از اینا وعده کنین که هر کارا را اونا خوش نداره شما مو کارا را ایلا کنین یا حداقل کم کنین برای خوشی از اینا که اونا حقیقی خوشی حاصل بیتنه. ایم خوب است که یک جوڑه کالا بدی یا یک کیک بلدی از اینا کٹ کنی یک دو دیش پخته کنی اینا هم بسیار خوبه لیکن کوشش کنین که حقیقی خوشی بدین والدین خوره. امیدوار هستم که امروزنا پوینت از ما خوش شما آمده باشه و شما هم ضرور در زیر از این ویدیو در من کامنت باکس که است نظرات خورم ضرور بگین و برای مزید از این تر معلوماتی ویدیو و چینل از مرا بیوتی آف نیچر ضرور که است سبسکرایب کده فراغ دلی خورا ثبوت شی بدین تاکه ما هم کم موتیویشن شنم و مزید که است بلیزی چینل خو دل مشونه که کار کنم. بسیار تشکر از پروردگار عالم. امیدوار هستم که در هر جای دنیا کی زندگی مونین قدی فیملی و دوستا و آشنایان خو قد مادر پدر خو قطی امون فرا که ارد گیرچم زندگی مونه خیالی از اونارم بیلین و خیالی از خود خورم بیلین. تا دیگه ویدیو دا امید خدا. الله حافظ.